من گفتم ماشین میخوام، گفتی کار داریم. بعد سویچشو دادی به داداشت بگرده. وقتی زنگ زدی ماشین دستم نبود. داری دروغ میگی؟ دروغم کجا بود عزیزم؟ بعدم حالا ماشین دستم بود، من کار داشتم. کی میخواست برسوند؟ تو دفترت انقدر آدمه، یکی رو میفرستادی رانندگی کنه. آخه مگه میشه همینجوری یکی رو بفرستم؟ من این بدبختا کنار خیابون وایستادم ماشین گرفتم. بعد تمنا با ماشین برای خودش میچرخید. تمنا؟ آره تمنا. داداشت هم همش میپیچونت تو میره ولگردی. این چه طرز حرف زدنه؟ حرف زدن منو ول کن، فقط حرفامو گوش کن. من دیگه تو ماشین نمیشینم. یعنی چی؟ آخه نمیفهمم، مگه اون ماشین اجاره ایه که تعلم پیاده شه تمنا بشینه، تمنا پیاده شه تعلم بشینه؟ گفته باشم من دیگه تو اون ماشین نمیشینم. بله، من یه ماشین جدید میخوام که فقط خودم ازش استفاده کنم. داری گوش میدی دیگه؟ ماشین جدید از کجا آخه؟ باید این خونه رم بفروشم. افضل، یعنی راه دیگه ای نیست؟ به این زودی میخوای خونه رو بفروشی؟ نمیتونی از کسی قرض چیزی بگیری؟ کسی همچین رقمی رو قرض نمیده. حالا اگر خدایی نکرده ضرر کردی چی؟ ببینم کسی بهت یاد نداده همیشه کلمات قشنگ به زبونت بیاری؟ کاسبی همینه دیگه، یه روز سوده یه روز ضرره. بفرما. حالا تو میخوای به من کار کاسبی یاد بدی؟ خودت همینطوری میشینی تو دفتر برات پول میاد، هنوز دانشجویی. حرف بی خود نزن ترلان. دروغ بگو، راستشو نگو ترلان خانوم. باشه، دهنمو میبندم. حرف درست سلما، ولی یه دفعه این تصمیمو نگرفتم. میدونی خیلی وقته دارم بهش فکر میکنم. همه یه جوانبش رو سنجیدم. انشالله تو همین سال خودم خونه میسازم. نه، کسی این خونه رو نمیفروشه. نمیذارم این خونه رو بفروشی. من با کلی عشق گوشه گوشه این خونه رو با دستام تزیین کردم. کلی نهال با دست خودمون کاشتیم که الان درخت شدن. بعد دارین میگی خونه رو بفروشی؟ سنداداش خواهشن شما با داداش حرف بزن لطفا. من چرا؟ من چی بگم آخه؟ هر کی صاحب خودشم تصمیم بگیره. من چرا خودم رو بده کنم؟ یکی دیگه میگیریم؟ خب میتونیم یه خونه بهتر از این کرایه کنیم. آخه گلای روزم، شمدونیا، عباقیا، اونا همشون چی میشن؟ گلای روزتو ول کن دیگه. داری ازدواج میکنی میری، برو اونجا برای خودت گل و سنبل بکار، گیر نده. آره چرا که نه. انشالله خونه خودتو بهشت میکنی. تو مثل اونایی نیستی که هیچی براشون مهم نیست. اصلا بفروش افضل. یه قیمت خوبم بذار. یادت که هست باید ماشینم بخری.